به Global Macro Pulse خوش اومدید. راستش امروز داریم یکی از عجیب‌ترین واگرایی‌های ساختاری تاریخ بازار رو می‌بینیم. یعنی از یه طرف بانک‌های مرکزی و دولت‌ها دارن دیوانه‌وار طلا و دارایی‌های فیزیکی رو احتکار می‌کنن تا برای ریسک سیستماتیک آماده بشن و از طرف دیگه بازارهای سهام بدون هیچ توجهی دارن رکوردهای جدید میزنن. دقیقاً. خب وقتی این تصویر کلان رو با داده‌های خام و قطعی روی مانیتورها تطبیق میدیم، این قطع ارتباط خیلی وحشتناکتر هم میشه. ببینید شاخص دلار یا همون DXY الان با یه قدرت خیره کننده روی 99.64 ایستاده. که این یعنی یه مکش نقدینگی عظیم تو کل دنیا. 100%. و همزمان بازدهی اوراق 10 ساله خزانه‌داری آمریکا هم تو سطح 4.336%. خب ترکیب بازدهی بدون ریسک بالای 4.3% و $1 تا این حد قوی باید قاعدتاً هر دارایی ریسک پذیر رو له کنه. اما نفت WTI با یه جهش سنگین 3.25% رسیده به $91.7 در هر بشکه. آها، پس بازار آپشن و معامله‌گران نوسان دارن یه شوک عرضه فیزیکی واقعی رو قیمت گذاری میکنن، نه فقط یه نوسان گذرا رو. درسته. و این شوک کاملا با مدل‌های ریاضی در تضاده. ما هم امروز می‌خوایم دقیقاً همین جریان‌های پنهان سرمایه و گلوگاه‌های ژئوپلیتیک رو برای شما سرمایه‌گذاران و شنوندگانی که پورتفولیوهای کلان رو مدیریت می‌کنید کالبد شکافی کنیم. بیا از همون هجوم حاکمیت‌ها به دارایی‌های فیزیکی شروع کنیم. منظورت همون چرخه نقدینگی و تغییر پارادایمی هست که تو شرق داره اتفاق میفته؟ آره، یه تغییر پارادایم واقعی. ببینید پوتین فرمانی رو امضا کرده که از ماه می صادرات شمش طلای بالای 100 گرم از روسیه رو محدود میکنه و به وقت محلی مسکو جلوی خروج روبل نقد به اتحادیه اقتصادی اوراسیا رو هم گرفته. این فقط یه قانون گمرکی نیست. این یه کنترل سرمایه خیلی سفت و سخته. دقیقاً. و نکته تکان دهنده اینه که فقط مختص بلوک شرق یا اقتصادهای تحریم شده نیست. همزمان اطلاعاتی داریم که به وقت شرقی آمریکا یا ایتی وزیر کشور آمریکا تو مسیر برگشت از ونزوئلا $100 میلیون طلای فیزیکی با خودش آورده واشنگتن. خب این یعنی بی‌اعتمادی عمیق به سیستم فیات. بله، دولت‌ها کلاً دارن اعتمادشون رو از دست میدن و دنبال پشتوانی فیزیکی میگردن. این یه فرار به سمت امنیت تو بالاترین سطح حاکمیتیه. خب صبر کن. من میخوام این دیدگاه کلان و فلسفی تو رو با تابلوخوانی و داده‌های لحظه‌ای بازار به چالش بکشم. بگو، داده‌ها الان دارن چی میگن؟ اگه واقعاً یه وحشت سیستماتیک هست و سیستم فیات داره متزلزل میشه، چرا خریداران طلا دقیقاً روی مقاومت کلیدی $4600 تسلیم شدن؟ ما رو چارت یه واگرایی حجم یا والیوم دایورجنس کاملاً واضح دیدیم. خب شاید نیاز فوری نهادها به نقدینگی دلاری باعث این نه، راستش بعد از اینکه ایران اخبار مربوط به مذاکرات رو تکذیب کرد، حجم معاملات خریداران بزرگ افت کرد و قیمت ریخت. طلا روز رو فقط با 0.71% رشد تو سطح 4506.23 بست. نقره هم که با رشد ناچیز 0.19% روی 71.19 درجا زد. من این واگرایی حجم رو کاملا میپذیرم، اما یه نکته هست. چی؟ نباید نوسانات تکنیکال کوتاه مدت رو با بادهای مخالف اقتصاد کلان اشتباه بگیریم. این قدرت شاخص دلار که نهنگ‌ها الان بهش استناد میکنن به احتمال خیلی زیاد موقتیه. چرا فکر میکنی موقتیه؟ بازار هنوز به کانال $99 اعتماد داره. چون تورم ناشی از شوک‌های انرژی با سرعت وحشتناکی تو راهه. وقتی هزینه انرژی بره بالا، بانک‌های مرکزی مجبور میشن دوباره پول چاپ کنن. بیا نقشه ژئوپلیتیک امروز رو بررسی کنیم تا نشون بدم چرا. آمریکا از اوکراین خواسته در ازای تضمین‌های امنیتی از دونباس عقب نشینی کنه. آره، و همزمان مجارستان انتقال گاز به اوکراین رو کلاً متوقف کرده. دقیقاً، این یعنی شریان انرژی تو قلب اروپا به وقت CET داره مسدود میشه. اما اوضاع تو خاورمیانه به مراتب پیچیده‌تر و خطرناکتره.
آمریکا تو نشست آخر هفته تو پاکستان دنبال پیشبرد یه آتشبس 15 ماده‌ای بود که ایران به شدت ردش کرد، درسته؟ بله، و 5 شرط خیلی سختگیرانه روی میز گذاشت. از جمله توقف جنگ، غرامت و از همه مهمتر حاکمیت بر تنگه هرمز. تازه تهدید کرده که تو صورت لزوم جبهه جدیدی تو تنگه باب‌المندب باز میکنه. اینا دیگه صرفاً بلوف سیاسی نیست. خب ببین، اینجا دقیقاً همون جاییه که داده‌های انرژی با روایت تو همگرا میشن. تأثیر این شوک‌ها کاملاً تو اعداد دیده میشه و دلیل اصلی جهش نفت برنت به 98.36 دلار و WTI به 91.70 دلار همینه. پس بازار داره تغییر رفتار ساختاری زنجیره تامین رو جدی میگیره. خیلی جدی. شرکت کشتیرانی کاسکو رزروها تو خلیج فارس رو از سر گرفته، اما یه نکته حیاتی هست. کشتی‌هاشون اصلاً از تنگه هرمز عبور نمی‌کنن. میدونی این یعنی چی؟ یعنی حق بیمه بالاتر، زمان طولانی‌تر و تورم ساختاری. دقیقاً. و اگه بخوایم ببینیم آمریکا چطور داره این ریسک رو مدیریت میکنه، باید به جریان‌های تجاری نگاه کنیم. واردات نفت خام آمریکا از ونزوئلا الان به بالاترین سطح از سال 2019 رسیده. یه چرخش استراتژیک برای پیدا کردن نفت جایگزین. آره، تازه دولت آمریکا محدودیت‌های فروش بنزین E15 که 15% اتانول داره رو هم لغو کرده. از اون طرف روسیه داره بررسی میکنه که صادرات بنزین رو موقتاً ممنوع کنه. این یه فشردگی بی سابقه تو سمت ارز است. میدونید، برای اینکه این تصویر رو برای شما شنوندگان ملموس‌تر کنم، بیایید از یه تمثیل استفاده کنیم. زنجیره تامین انرژی الان مثل سیستم خونرسانی اقتصاد جهانیه که رگ اصلیش یعنی تنگه هرمز تو خطر گرفتگی کامله. و آمریکا داره چیکار میکنه؟ کاری که آمریکا الان با مکیدن نفت ونزوئلا و آزادسازی بنزین اتانولدار E15 انجام میده، دقیقاً مثل تلاش برای ساختن رگ‌های فرعی یا عمل بایپسه. دولت داره سعی میکنه قبل از سکته قلبی اقتصاد جهانی ناشی از تورم انرژی مسیرهای جایگزین پیدا کنه. تمثیل بایپس خیلی دقیقه. اما بازم به عنوان کسی که اعداد رو رصد میکنه، باید بگم تا زمانی که میانگین متحرک 200 روزه تو بازار نفت به سمت بالا نشکنه، بازار این تهدیدات رو تو قیمت لحاظ کرده. وحشت کورکورانه‌ای تو خرید نیست. خب اینجاست که معما جالبتر میشه و میرسیم به بزرگترین سوال استراتژیک امروز. اگه دارایی‌های فیزیکی توسط حاکمیت‌ها احتکار میشه، نقدینگی خرد و نهادی خصوصی کجا داره پنهان میشه؟ پاسخ اینه، تو تکنولوژی. بله، این قطع ارتباط بازار سهام احتمالاً گیج کننده ترین پدیده برای مدیران پورتفولیو تو این مقطعه. انگار توی یه سیاره دیگه‌ایم که قوانین جاذبه اقتصاد کلان توش کار نمی‌کنه. دقیقاً. بیایم پارادوکس رو باز کنیم. اگه شرایط اینقدر وخیمه و بازده اوراق 2 ساله آمریکا روی 3.89-85% که یعنی هزینه استقراض خیلی بالاست، چرا بازارهای سهام دارن پرواز میکنن؟ چون پول داره به یه پناهگاه خاص میره. آره، شاخص داو جونز 0.66%، S&P 0.5% و نزدک 0.77% مثبتن. سهام AMD و اینتل با خبر افزایش قیمت پردازنده ها تو ماهای مارس و آوریل یه جهش 7% داشتن. آمازون و انویدیا تو کانال 2% رشدن. در حالی که شرکت‌ها دارن بیرحمانه هزینه‌ها رو میبارن. دقیقاً، متا داره صدها نفر رو تو بخش ریالیتی لابز اخراج میکنه تا حاشیه سودش رو حفظ کنه و بازار به این رفتار پاداش میده. و جالب اینجاست که این چرخش سرمایه فقط مختص وال استریت نیست. آره، تو آسیا هم بورس هنگ کنگ 1.9% رشد کرده با رهبری شرکت‌های مثل میتوآن با 14% و نونگ فو سپرینگ با 9%، یعنی آب و نیازهای اساسی. در حالی که کالاهای لوکس سقوط میکنن، درسته؟ دقیقاً، شرکتی مثل پاپ مارت سقوط سنگین 22.5% داشته. تو سرزمین اصلی چین هم شاخص A شیر شانگهای با حجم عظیم 2.18 تریلیون یوان از مرز 3900 واحد عبور کرده.
بخش برق چین داره منفجر میشه و 130 تا بازی آنلاین هم تاییدیه گرفتن. خب تو به عنوان یه استراتژیست کلان اینو چطور توضیح میدی؟ جوابش تو درک مفهوم دیوریشن و سلطه مالی یا همون فیسکال دامیننس خلاصه میشه. ببین بازار سهام دیگه اقتصاد واقعی رو نمایندگی نمیکنه. وقتی دولت‌ها دارن طلا انباشت میکنن، نهادها نمیتونن سرمایه‌شون رو تو اوراق قرضایی بذارن که بازده واقعیشون منفیه. پس میرن سمت غول‌های تکنولوژی. بله، چون اپل یا انویدیا کوهی از پول نقد دارن و نیاز به استقراض با نرخ بالا ندارن. مهمتر از اون قدرت قیمتگذاری مطلق دارن. وقتی AMD قیمت پردازنده رو بالا میبره و دنیا مجبوره بخره، یعنی تورم مستقیما به مصرف کننده منتقل میشه. تکنولوژی الان شبیه یه اوراق قرضه امن با دوریشن طولانی شده. یعنی تبدیل شدن به طلای دیجیتال و پناهگاه فرار از کاهش ارزش پول. دقیقاً. واسه همینه که ترامپ داره یه شورای مشورتی فناوری با حضور زاکربرگ، هاوانگ، الیسون و برین تشکیل میده. هدف هر دو جناح سیاسی اینه که امنیت ملی مستقیماً به غول‌های تکنولوژی گره بخوره. تحلیل روشنگری بود. اما برای شما شنوندگان که فردا باید پورتفولیوهای خودتون رو مدیریت کنید، سوال اصلی اینه که خب حالا باید چیکار کرد؟ بیایید تقویم اقتصادی و مناطق زمانی رو با دقت بررسی کنیم. بله، چه داده‌های پیشرو داریم؟ ساعت 8 صبح به وقت اروپای مرکزی یا CET، شاخص اعتماد مصرف کننده GfK آلمان برای ماه آوریل منتشر میشه. این نشون میده که آیا مصرف کننده صنعتی ترین کشور اروپا زیر بار تورم داره تسلیم میشه یا نه. اما داده اصلی که بازارها رو تکون میده تو آمریکاست. دقیقاً. ساعت 8:30 صبح به وقت شرقی آمریکا یا ET آمار مدعیان اولیه بیکاری رو داریم. اگه این آمار بالا بره و بازار کار ضعف نشون بده، بازدهی اوراق 10 ساله به شدت افت میکنه. و این یک کاتالیزور صعودی جدید و قدرتمند برای سهام تکنولوژی میشه. 100%. ضمناً یادآوری میکنم که تو ساعات معاملات آسیا بازار بورس ملی هند یا NSE به خاطر جشنواره رامان عوامی بسته است، پس مراقب نوسانات کاذب نقدینگی به وقت استاندارد هند یا IST باشید. شما به درستی مکانیزم بازار کار و تکنولوژی رو توضیح دادید. اما من میخوام به شنوندگان هشدار بدم که تو این تغییر پارادایم علاوه بر این داده‌ها باید به تصمیمات نشست وزرای دارایی G7 که تا 27 مارس ادامه داره هم دقت کنید. و البته گزارش اخیر وزارت بازرگانی چین. بله، این که گفتن محدودیت‌های مکزیک مانع تجاری، اینا اخبار پراکنده نیست. اینا آجرهای دیواری هستن که داره تجارت جهانی رو تکه تکه میکنه. تو دنیای بلوک بندی شده، تورم یه پدیده ساختاری میشه. و در نتیجه همبستگی سهام و اوراق به هم میریزه. دقیقاً. مدل سنتی 60-40 پورتفوی شما دیگه کارایی نداره، چون تو تورم ساختاری سهام و اوراق با هم سقوط میکنن. شما باید دارایی‌هایی تو پورتفوی داشته باشید که از این تکه تکه شدن مصون باشن. اینجاست که میفهمیم استراتژی‌های انفعالی و خرید شاخص‌های کل دیگه جوابگوی این سطح از پیچیدگی نخواهند بود. بسیار خوب. برای جمع‌بندی این بررسی عمیق میخوام یه تفکر نهایی رو تو ذهن شما به جا بذارم تا تو مدل‌های ریسک خودتون لحاظش کنید. ما دیدیم که نخست وزیر دانمارک استعفا داد و روند تشکیل کابینه جدید به وقت CET آغاز شده. بی‌ثباتی سیاسی تو اروپا ادامه داره. بله، حالا وقتی این بی‌ثباتی رو کنار تلاش آمریکا برای بایپس انرژی تو ونزوئلا و استراتژی طلا تو روسیه میذاریم، آیا واقعاً داریم به پایان بازار جهانی یک پارچه نزدیک میشیم؟ آیا وارد دوران بلوک‌های نقدینگی منطقه‌ای شدیم؟ دقیقاً. جایی که سرمایه نه بر اساس بازدهی بازار آزاد، بلکه بر اساس اتحادهای ژئوپلیتیک حرکت میکنه. اگه دنیا اینطور تقسیم بشه، دارایی‌های بدون مرز چطور قیمت گذاری میشن؟ این چیزیه که باید امروز بهش فکر کنید. تو این شرایط که داده‌ها مدام تغییر میکنن، همیشه یک قدم جلوتر از منحنی بازار باشید. این Global Macro Pulse بود. سلب مسئولیت. مباحث مطرح شده در این برنامه مشاوره مالی نیست. مراقب پورتفولیوهای خودتون باشید.